در میان اشیاء مهمی که از اینجا یافت شده 750 لوحه گلین است که بر روی آنها مطالبی در باب دستمزد کارگران ساختمانی تخت جمشید به خط و زبان ایلامی نقش کرده. این الواح از نظر روشن ساختن وضع کارگران در تخت جمشید بسیار مهم است. اولا نحوه تقسیم کارها، ملیت کارگران و طبقه بندی آنان معین شده و در ثانی ثابت شده است که هخامنشیان مردم را به بیگاری نمی گرفتند و هر فردی را چه مرد چه زن اگر به کاری وامی داشتند مزدی عادلانه به صورت نقدی یا جنسی به وی می پرداختند. آرامگاه های دو شاه هخامنشی، اردشیر دوم و اردشیر سوم، با توجه به مقدس بودن کوه مهر یا همان کوه رحمت در سینه کوه کنده شدند. نمای این آرامگاه ها شبیه نمای کاخهای تخت جمشید است. پارسه یا به قول یونانیان پرسپولیس دوانگرترین و شکوهمندترین شهرهای جهان به شمار می رود. 200 سال آبادی و فرمانروایی باعث شده بود که حتی خانه های عامه مردم نیز از دارایی و مال و منال پر باشد. همه جا زر و زیور انبار. لیکن در اوایل سال 330 قبل از میلاد این شکوه به سر آمد. اسکندر مقدونی شهر را به سربازان خود سپرد تا هر چه می‌خواهند با آن و مردمش بکنند. اسکندر 2 ماه در تخت جمشید ماند و سپس به رغم اندرز مشاور خردمند و پیرش پارمینیون ارگ شاهی را به آتش کشید. ظاهراً این کار از کاخ زیبای حدیش آغاز شده است. کاخی که یه روزی یکی از زیباترین کاخهای هخامنشی بوده. اما از اون اصلاً هیچ چیزی باقی نمونده. فقط زیر کف بنا با یه مقداری سنگهای سوخته از در و دیوار به جا مونده. این دلیلش آتش سوزی ماهی به اسکندره. در اینجا به پایان دوره هخامنشی میرسیم. تخت جمشید که یک روز گوهر معماری جهان بود، شهر پارسه که یک روز زیباترین شهر زیر آفتاب بود، همه به وسیله آتش سوزی اسکندر و حمله اسکندر از بین رفت. اینجا پایان کار تخت جمشید هست. ما به دوره 200 ساله خودمون خاتمه میدیم. ولی نام این با نام سازندگانش و نام ویرانگرش به تاریخ پیوسته.